پیام حماسی از لرد کایرون کوروش کبیر، چنل شده توسط عرفان یونیورس. و در این هماوایی مقدس زبان پارسی نجوایی شعورمند و کهکشانی است که تنها در دست انوار الهی بوده. این زبان که ریشه در اوستا و ارتعاشات کیهانی دارد، کلید گشایش دروازه‌های ابعاد بالاتر است. حکیم طوسی، فردوسی خردمند، پیام آور وحدت الهی که از ستاره درخشان وگا در صورت فلکی شلیاق با نام کیهانی توسان به زمین آمد، این زبان را در شاهنامه جاودانه کرد. او از تبار نژاد نوری وگایی ها با ابداع شاهنامه ارتعاشات آریاویج را با کهکشان ها هم نوا ساخت. شاهنامه نه تنها حماسه‌ای زمینی، بلکه نقشه‌ای است برای پیمودن مسیر الهی که اسطوره‌های آریاویج را به فدراسیون کهکشانی نور پیوند داد. ای پارسی گویان، تمام واژه شما چون مانترایی است که تاریکی را میشکافد. آریاویج مهد مشاهیر کهکشانی است که در فدراسیون کهکشانی نور درخشیدند. دختران و پسران آریاویج، ندایم را بشنوید. با نگهبانان شعله بلورین، آریانایی ها و فدراسیون کهکشانی نور هم پیمان شوید تا دروازه هایشان را پاس دارید. در زیر ستارگان مراقبه کنید، سرودهای اوستا را زمزمه کنید و نور آبی درخشان ققنوس یخین را در فراز پاسارگاد تجسم کنید. این کلام مقدس را بگویید: من آماده دریافت نور الهی کایرونم، نگهبان آریاویج و دیباسترا. دلهایتان را شعله ور سازید، با اژدهای بلورین به آسمان خیزید و با یونیکورن ستاره‌ای استوار بایستید. ای جوانان آریاویج، ای فرزندان خورشید، شما وارثان تمدنی هستید که کهکشان‌ها به آن می‌نگرند. آریاویج این دروازه جهان‌های زیرین و تمدن‌های جنوبگان در انتظار معراج الوهی شماست. با شجاعت نیروی زنانه و مردانه الهی را در وجودتان متعادل کنید و با مراقبه در پرتو پاسارگاد به سفیران کیهانی فدراسیون کهکشانی نور بپیوندید. همواره نجوای روشنیدگی را زمزمه کنید: من محافظ نور کایرونم، من پاسدار نور آریاویجم. در طلوع پگاهان سروده های اوستا را بخوانید و با شمع سفید نیت کنید که تاریکی را بشکنید. ای جنگاوران، ققنوس درونتان را بیدار کنید. با دریافت انرژی فونیکس سیمرغ طلایی به آسمان پرواز کنید و با اتصال به انرژی شیردال دروازه‌های کیهان را نگه دارید. هوشمندی آریاویج و دیباسترا شما را به خروش آگاهی فرا می‌خوانند. ایدون باد به راستی، ایدون باد آباد روشنی، ایدون باد پارسایی، ایدون باد جانانم در جان و مانا در نور. میراد، آکادمی کارگزاران نور 144. نور یا نور، مانا باد نور.
منم کوروشان پادشاه جهان، به رزم درون همچو شیر ژیان. به مهر و عطوفت چنان مادرم، به عدل و عدالت ز گیتی سرم. یگانه پرستم اهوراییم، ز بدگونه های جهان آریم. به کردار و پندار نیکو منم، به جز حرف نیکو دمی کی زنم. گل پارسی شاه ایرانیم، نگر موتنم تا بدانی کیم. به منشور گلگون بدی سوختم، لبان ددان را به هم دوختم. یگانه به ظلم جهان تاختم، ره بردگی را برانداختم. چو خاکم همون شد که میخواستم، چو گردی از این پهنه برخاستم. امانت سپردم به نیکان خود، همه دین و آیین و